به سیاست انگلیسی ها گفته میشد که سیاست تفرقه بینداز و آقایی کن. آقایی کن به برکت تفرقه انداختن. این سیاست اونها بود. امروز هم این سیاست رو قدرتمندان امروز دنیا، قدرتمندان مادی دنیا دارن. اون وقت این مسئول انگلیسی میاد اینجا میگه ایران تهدید منطقه است. این خیلی بیشرمی میخواد که کسانی که خودشون در طول زمان تهدید و خطر و نکبت برای منطقه بودن بیان کشور مظلوم و عزیز ما رو متهم کنن